Hala bande daawat mikunam be janab aqai professor ghulam ali haddad adil rais e asbaq e majlis e shura e jamhuri islami iran bande barai janab ali yaqat e surud e mi khaham nazar e hazirin bikunam rais e waqt be bunyad e saadi e bustan rais e waqt be bunyad e saadi e bustan shaur e sher bayanat hunuz ham diwan हुनूज हम दीवान हुनूज हम इनके दीवान का नाम है यूवी का नाम है जो मैंने इसमें इस्तेमाल किया है रईस वक्त बेबुनियाद सादिए बुस्तान शऊर शेर पयानत हुनूज हम दीवान बिया गुलाम अली अदलकुन के आदिल हस्त बिया गुलाम अली अदलकुन के आदिल हस्त रईस असबक शुराए मजलिस ईरान بسم الله الرحمن الرحیم به حضور استادان محترم و رؤسای عالی قدری که در این جلسه حضور دارند سلام عرض میکنم و برگزاری 36th همایش استادان زبان فارسی در هند رو در دانشگاه مولانا ابوالکلام آزاد در حیدرآباد تبریک میگویم. بنده نخستین بار 45 سال پیش توفیق سفر به حیدرآباد را پیدا کردم. در طول این 45 سال بارها به زیارت این شهر و مردم عزیز آن و دوستداران زبان فارسی در این شهر نائل شدم. سال گذشته هم توفیق داشتم در همایشی که به مناسبت 500th تأسیس سلسله قطب شاهیان در حیدرآباد برگزار می شد شرکت کردم و سخنرانی کردم. حیدرآباد را ما در هند یکی از مراکز دیرینه و افتخارآمیز برای زبان و ادبیات فارسی می دانیم. ما وقتی در حیدرآباد هستیم بیشتر از هر جای دیگر هند احساس یگانگی می کنیم. ما در حیدرآباد احساس می کنیم که در هوای ایران تنفس می کنیم. برای بنده مایه خوشبختی است که در ایام سالگرد پیروزی انقلاب اسلامی و در 40th پیروزی این انقلاب در جمع شما هستم و به زبان فارسی سخن میگویم و به زبان فارسی سخن میشنوم. بنده از دانشگاه مولانا ابوالکلام آزاد ریاست محترم دانشگاه تشکر میکنم که این همایش را در این دانشگاه برگزار کرده اند. به مقام شامخ مولانا ابوالکلام آزاد ادای احترام میکنم و اینجا عرض می کنم که دانشمندان ایران برای مولانا ابوالکلام آزاد احترام بسیار قائلند. بنده خوشبختم که دانشگاه مولانا ابوالکلام آزاد بر زبان اردو تأکید می کند. پاسداری از
زبان اردو پاسداری از میراث اسلامی مسلمانان در هند است و ما به همه کوشش هایی که برای نگاهبانی از زبان اردو صورت بگیرد احترام می‌گذاریم. همینجا عرض کنم که ما معتقدیم فارسی و اردو در شبه قاره هند سرنوشت مشترک دارند. اگر اردو تقویت شود فارسی تقویت می شود، اگر فارسی تقویت شود اردو تقویت می شود. فارسی و اردو دست در دست هم داشته اند در طول تاریخ هند. از انجمن استادان زبان فارسی در هند و به خصوص شخص خانم دکتر آذرمیدخت صفوی سپاسگزارم و یاد همه استادان پیشگام رو که چراغ فارسی رو در شبه قاره روشن کرده اند، روشن نگاه داشتن، گرامی می دارم. 28 سال پیش توفیق داشتم در همین حیدرآباد در هشتمین گرد همایی استادان زبان فارسی شرکت کنم. در آن سال در خدمت استاد بزرگوار شادروان دکتر سید جعفر شهیدی به این شهر آمدیم. استادان فارسی آن بزرگوار را می شناسند. یاد او را گرامی می دارم. بنده در سخن کوتاه خود این سوال را مطرح می کنم که چرا از میان زبانهای مختلف که می توانست در هند رواج پیدا کند فارسی رواج پیدا کرد؟ چرا زبان فارسی به خوبی در هند پذیرفته شد؟ چرا این زبان به عنوان زبان فرهنگی همه فرهیختگان و دانشمندان هند اعم از هندو و مسلمان در آمد؟ چرا زبان واسط میان همه اقوام هند شد؟ چرا زبان حکومت‌ها و دربارها شد؟ این سؤال مهمی است. چرا توتیان هند با قند پارسی شکر شکن شدند؟ سر رواج زبان فارسی در هند چیست؟ این مسئله احتیاج به تأمل و تحقیق دارد. شاید یک دلیل نداشته باشد، بیش از یک علت داشته باشد، اما یک چیز مسلم است و آن این است که رواج زبان فارسی در هند با زور و فشار و اجبار نبوده. هندیان با جان و دل زبان فارسی را پذیرفتند و امروز هم با جان و دل از آن پاسداری می کنند. مردم هند دارای یک روحیه لطیف عرفانی و هنری هستند. این نکته ایست که همه کسانی که هند را می شناسند
آن را تصدیق می کنند. این روحیه لطیف بود که در زبان فارسی و در شعر فارسی در هند سبک هندی را به وجود آورد. سبک هندی روحیه مردم هند بود که در زبان فارسی جاری شد. لفظ از زبان فارسی گرفته شد، نازک‌اندیشی از هندیان گرفته شد و سبک هندی به وجود آمد. مردم هند حرف دل خود را در ادبیات فارسی از زبان فارسی شنیدن، یا اینطور بگویم از زبان فارسی حرف دل خود را شنیدند. وقتی اسلام به سمت شرق گسترش پیدا کرد، به ایران که رسید، علاوه بر زبان عربی، زبان فارسی هم همراه شد با اسلام برای گسترش زبان فارسی. اسلام در هندوستان با زبان فارسی هم رواج پیدا کرد و در شرق آسیا، در چین، در جاهای دیگر. و امروز هندوستان صاحب گنجینه عظیمی از ادبیات و معارف عرفانی و الهی و مسائل تاریخی و اجتماعی است که به زبان فارسی نوشته شده. وظیفه همه ما پاسداری از این گنجینه است و حیدرآباد و دکن یکی از مراکز پر افتخار زبان و ادبیات فارسی است که نه تنها سرمایه است برای هندوستان، بلکه آنچه در این خطه به وجود آمده برای ایران هم سرمایه ارزشمندی محسوب می شود. بنده می خواهم در این فرصت درباره دو مؤسسه در جمهوری اسلامی ایران به کوتاهی صحبت کنم. یکی فرهنگستان زبان و ادب فارسی است که امسال 28 ساله شده و استادان فارسی هند هرگاه به ایران تشریف می آورند ما رو در فرهنگستان سرفراز می کنند، میزبان اونها هستیم با افتخار. مخصوصا سالی چند بار توفیق میزبانی سرکار خانم دکتر صفوی و سایر استادان رو داریم. این فرهنگستان وظیفه دارد از زبان فارسی پاسداری کند. در حدود 300 نفر استاد و پژوهشگر و کارشناس و کارمند در این مؤسسه کار می کنند و بیش از 14 گروه پژوهشی دارد. 200 کتاب تا کنون منتشر کرده، 9 مجله دانشگاهی در موضوعات مختلف مربوط به زبان و ادبیات فارسی منتشر می کند و من از میان فعالیت‌های گوناگون این فرهنگستان فقط به دو فعالیت اشاره می کنم. یکی فعالیت واژه‌گزینی و دیگری فرهنگ نویسی. مطابق قانون اساسی جمهوری اسلامی ایران، کلیه درس‌ها در مدارس و دانشگاه‌ها تا بالاترین سطح باید به زبان فارسی باشد. بنابراین ما در فرهنگستان وظیفه داریم
برای نقاط و اصطلاحات علمی معادل فارسی پیدا کنیم و تصویب بکنیم. ما تا کنون بیش از 60,000 واژه فارسی معادل واژه‌های انگلیسی برای تدریس انواع دانش‌ها در دانشگاه‌های ایران و مدارس ایران تصویب کرده ایم و سعی ما این است که فارسی را به عنوان زبان علم در بیاوریم. این یک فعالیت مهم ما در فرهنگستان است. کار بزرگ دیگری که در فرهنگستان صورت می‌گیرد تألیف فرهنگ جامع زبان فارسی است. این فرهنگ قرار است به 35 جلد بالغ شود. تا کنون 3 جلد آن در 3,000 صفحه منتشر شده است. ما در اول کاریم، در حرف الف هستیم. یاد این شعر حافظ میفتم که این راه را نهایت صورت کجا توان بس، کش 100,000 منزل بیش از در بدایت. ولی انشاءالله موفق خواهیم شد فرهنگ جامع زبان فارسی را تقدیم همه فارسی زبانان جهان بکنیم. درباره این فرهنگ فقط بگویم که وقتی یک مدخلی در آن مطرح می شود، آوانویسی می شود، ریش شناسی می شود، نقش دستوری آن کلمه آنجا بیان می شود، بعد شاهد تاریخی به دست داده می شود. در از هر قرنی یک شاهد درباره اون معنا ذکر می شود و به قرن معاصر، قرن حاضر که می رسیم، در هر 30 سالی ما یک شاهد ذکر می کنیم. و اگر می خواهید بدانید جامعیت این فرهنگ چه اندازه است، باید عرض بکنم در این فرهنگ برای واژه آتش 56 معنای متفاوت با ذکر شاهد آمده است. یک چنین فرهنگی است و در حدود 50 پژوهشگر در کار تألیف این فرهنگند. کتابخانه خوبی داریم و انشاءالله بتوانیم میزبان هر کدام از استادان زبان فارسی در هندوستان در فرهنگستان باشیم. اونجا خانه شماست. مؤسسه دیگری که در حدود 8 سال است تأسیس شده، بنیاد سعدی است. بنیاد سعدی وظیفه‌اش آموزش زبان فارسی و گسترش زبان فارسی در جهان است. ما نام سعدی را که آموزگار جاودانه زبان فارسی است و همه کسانی که در طول تاریخ بعد از تألیف گلستان فارسی یاد گرفتن، فارسی رو از زبان شیرین سعدی آموختن، به افتخار سعدی نام این مؤسسه را بنیاد سعدی نامیده ایم. در بنیاد سعدی هدف ما نوسازی آموزش زبان فارسی در خارج از ایران است و من همینجا عرض می کنم به اعتقاد ما آموزش زبان فارسی در هند احتیاج به نوسازی دارد و ما در خدمت شما هستیم برای رسیدن به این مقصود. با کتاب‌های جدید، با روش آموزشی جدید، امروز در دنیا برای آموزش زبان به غیر همزبانان روش‌های تخصصی به وجود آمده. ما در آموزش زبان فارسی نباید
از این پیشرفت‌ها غافل باشیم. کتاب‌های تألیف کرده‌ایم بر پایه روش‌های علمی و تخصصی آموزش زبان به عنوان زبان دوم و از فضای مجازی سعی می‌کنیم برای تسهیل آموزش استفاده کنیم. ما معتقدیم اگرچه ادبیات قله است که هر زباندانی باید خود را به آن قله برساند، ولی در آموزش باید آموزش زبان بر آموزش ادبیات مقدم باشد. ما این روش رو در کتاب‌های آموزشی خودمان اعمال کرده ایم. در چند سال اخیر برای فارسی آموزان از همه جای جهان و از جمله از هندوستان ما بیش از 70 دوره آموزشی کوتاه مدت از یک ماه تا دو هفته و یک هفته در بنیاد سعدی برگزار کرده ایم و استادان ما در کشورهای مختلف حضور پیدا می کنند برای تدریس مهارت‌های لازم در آموزش زبان فارسی. این هم یک اشاره‌ای به بنیاد سعدی و سخن آخر این است که ما سپاسگزار همه معلمان زبان فارسی، همه استادان زبان فارسی در هندوستان هستیم. از همه فارسی دوستان در این سرزمین تشکر می‌کنیم. خوشبختانه روابط سیاسی و اقتصادی و فرهنگی میان جمهوری اسلامی ایران و هندوستان و کشور هند از هر زمان دیگری بهتر است و این فرصتی است برای ما تا از این میراث مشترک پاسداری کنیم. اجازه بدهید سخن خود رو با یک بیت از یک شاعر فارسیگوی هند خاتمه بدهم و آن این است که بهار دوستی ما خزان نمیگردد، گل همیشه بهار است آشنایی ما. تشکر می کنم. از فرصت حضور در دانشگاه مولانا ابوالکلام آزاد استفاده می کنم و هم ترجمه فارسی قرآن را که خود موفق به انجام آن شده ام و هم بعضی از کتاب‌های ناقابل خود رو در شعر و نثر تقدیم ریاست محترم دانشگاه می کنم تا در گروه زبان فارسی برای دانشجویان زبان فارسی نگاهداری شود. صرف دو جملوں میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ جو دو اہم باتیں کہی ہیں حداد عادل صاحب نے وہ یہ کہ اردو کی ترقی فارسی کی ترقی ہے اور فارسی کی ترقی اردو کی ترقی ہے، اور یہ ایک بڑی اہم بات ہے جو انہوں نے کہی اپنی تقریر کا، انہوں نے اس کو سرنامہ بنایا کہ اردو کی واقعی کتنی گہری بات کہی ہے انہوں نے. اگر آپ سوچئے تو اردو کی ترقی فارسی کی ترقی ہے اور فارسی کی ترقی اردو کی ترقی ہے. اور دوسری بات انہوں نے کہی کہ جب میں ہندوستان آتا ہوں، حیدرآباد کا ذکر خصوصاً کیا، تو میں ایسا ہی محسوس کرتا ہوں جیسے میں ایران کے حول و ہوا میں ہوں. ہم شکر گزار ہیں جناب آغا حداد عادل صاحب کے ان الفاظ کے لیے.